دلم برای یزد خیلی تنگ شده. خیلی مدام چه مسافرتی بشه. خوش مدد به شهر ما. نه همینجا داره میره بالا رسیدیم. دروازه قرآن بچه دروازه قرآن. چقدر منتظرت شدم دلم بند شد. چش دل ما رو روشن که خیلی جای ساکت و دنجیه. من عاشق لهجه یزدیم. کله دختر آرام. ولی من به خاطر همین اومدیم یزد. واقعا جایی که غم نباشه. بلنشید بیاد بریم یزد کافه بشینیم قهوه یزدی بخوریم که مهمونیا برام اینجوری ازش خوش آمدگویی میکنه. میرم میرزم تو کاسه کیواره که جزء واجبات یزده. ببین چقدر خش شده. با چای بخورم ببینم خطاب یزدی با چای چه مسئله. منم مثل شما هیچ چیز شیرینی به جز قطاب دوست ندارم. میگم نکنه حاجی بودم دوست بداره غم میخونی. اینا شامه شد همگی این بار تصمیم میگیرد که برید یا بمونه. مرسه به زردشتی و خوشگذشت خوب بود. اصلا خیلی حس عجیبی بود. این خونه چقدر انرژیش مثبته. بمونه همونجا میخوام بگم تو یزد بمونه. خیلی حس خوبی بود دیگه، یعنی اصلا تو یزد خودش تو یزد راه رفتنه. تو دلت برای خونتون تنگ نمیشه؟ اگه به من بود دوست داشتم خونم یزد بود.